چند عزیز؟ قابل شما رو نداره. خیلی ممنون. دونه 25 تا. 10 تا مریچه کن. چشم. عیده بود کنم. 10 تا خالی رشته یا خوشگار؟ نه خوشگار. چشم به روی چشم حتما. نه باشه. قدم همین وسط قدم بزن همه به دست میارم. حالا برو شما شروع کنید. مامانی دومد مامانی. سلام. جالب خارج داره بودش سری فیلم گرفت. Akçesi. Bu zamut kışı da aşağı da. O senaydı ki aşağı ne? مگه نباید بچرخیم کجای بطری خالی دارم. کی داره میاره؟ اینجا خالیه. سلام عمو رضا خوبی؟ چاکرم. خوب هستی مثلا عشقم کجاست؟ چی هست؟ این روستای ماه خوش اومدید. برازیل زهرا. بام روی خانم رنجا دیگه. خانم رنجا جلوتر. ویدیو داری میگیری؟ موزیک بزن.
خوشگل. ما رئیس مازه